سلام بچه‌ها، خوش اومدید به چنل آنیشو. تو دنیای انیما کلا منطقی که تو دنیای واقعیت وجود نداره. همیشه یه سری قدرت‌های ماورایی می‌بینیم که واقعا برای همه جذابن که درصد خیلی زیادی از این محبوب بودن انیما همین موضوعه. اما دیگه بعضی چیزا واقعا رو مخن. آدم نمیدونه داره فیلم هندی می‌بینه یا انیمه و اصلا قابل درک نیستن. به طور مثال باید بگم که مثلا یه پسر یه قورباغه که داره پیپ میکشه رو احضار میکنه. چرا اصلا قورباغه باید پیپ بکشه؟ بازم میگم اوکی. انیمه هست، نباید با واقعیت مقایسهش کرد، اما یه سری چیزا واقعا دیگه عجیبن و دور از منطق و درکه. حداقل برای من که اینجوریه، مخصوصا تو انیمه وان پیس که بعضی جاها اصلا به خودت میای که چرا داری این انیمه رو میبینی. البته سوء تفاهم نشو، من خودم یکی از طرفدارای پر با قرص این انیمه ام. خب دلیل و عامل اصلی این اتفاقا میوه‌های شیطانی هست. مثلا شما نگاه کن، این آقا میتونه تبدیل به یک کد بشه و بقیه بپوشنش. یا مثلا میوه هیتو که چوپر خورده میتونه تو رو تبدیل به آدم کنه. اگه انسان این میوه رو بخوره چی میشه؟ خب آدم‌تر میشه؟ حالا من امروز اومدم چند تا از مزخرف‌ترین و رومخترین میوه‌های شیطانی رو بهتون معرفی کنم. با من همراه باشید، بزن بریم. اول از همه با میوه جاکا نومی شروع میکنم که این رو میوه پارامشیایی که تو آرک دروسوزا اون رو دیدیم. این میوه میتونه صاحبش رو تبدیل به ژاکت کنه، بقیه هم میتونن بپوشنش. فعلا این میوه دست کلیفلانکه. همونطور که تو انیمه دیدیم وقتی کسی صاحب میوه رو بپوشه میتونه قدرت بدنش رو در اختیار اون قرار بده. یکی دیگه از مسخره ترین میوه بانبان نومی یا همون فنره. تنها قابلیتی که این میوه شیطانی پارامشیا بهت میده اینه که مثل بچه‌هایی که روی تخت میپرن ورجه ورجه کنی. حتی با اینکه بلامی با کلی تمرین خواست پتانسیل این میوه رو بیرون بکشه و قوی ترش بکنه، اما تنها کاری که تونست باهاش بکنه این بود که فشار فنر رو بیشتر کنه و بیشتر بپره. هر چقدر هم که خلاق باشی بازم فکر نکنم بتونی با فنر تکنیک خاصی درست کنی. این میوه حتی میتونه به عنوان یکی از ضعیف‌ترین میوه‌های شیطانی هم در نظر گرفته بشه. البته نه تا وقتی که میوه زوان کروکورو یا واگن وجود داره. من هیچی نمیگم، فقط یکی من بگه چطور ممکنه یه نفر راضی بشه این میوه رو بخوره. کی اصلا دلش میخواد شبیه همچین موجودی بشه؟ حداقل یه پرنده، یه دایناسور، چی آخه؟ جدا از ظاهر بیریختش توانایی محدودی هم داره. مثلا صاحب این میوه فقط میتونه روی ریل راه از قدرتش استفاده کنه. اون یه دونه محفظه داره که میتونه توش وسیله‌هاشو نگه داره و موقعی که تبدیل میشه میتونه در اون محفظه رو باز کنه. اگه قرار باشه از 0 تا 10 به این میوه نمره بدن قطعا 100 میدن. اونم فقط به خاطر اون محفظه‌ای که داره. احساس میکنم اودا داشته کابوس یه همچین چیزی رو میدیده که یه گاری دنبالش کرده، وگرنه آدم عادی همچین چیزی به ذهنش نمیاد. میوه پارامشیای بری یا همون تمش یه میوه ساده است که خیلی توانایی خاصی هم نداره. بیشتر شبیه میوه بارای باگیه، ولی به جای اینکه تیکه‌های مربعی بشه تیکه‌های دایره‌ایه. ولی جالب اینجاست که تک تک این توپای تمشکی میتونن خیلی محکم و سریع حمله کنن که در کل انقدرم به درد نخورش نمیکنه. اینم خلق خداست دیگه، به ما چه. آواوانومی یا همون میوه حبابدار یه میوه شیطانی لوگیاست که باورش سخت لوگیا باشه. از اونجایی که میوه‌های شیطانی لوگیا به عنوان قوی‌ترین نوع میوه شیطانی میشناسن، اما این میوه قدرت تهاجمی زیادی نداره و بیشتر به درد دفاع و فرار میخوره. یکی از قابلیت‌های این میوه اینه که میتونه حریفش انقدر بشوره تا کلاً تیزی یا برجستگیشو از بدنش از بین ببره که خیلی منطقیه. واقعا منم بچه بودم مامانم انقدر منو میشست که شبیه سانجی گرد میشدم. خداییش این چیه میسازن. خب بریم سراغ بعدی. از حق نگذره این میوه دوا هم خیلی به درد بخوره ولی خیلی ضایع است. مثلا ازت بپرسن میوه شیطانی چیه، خدایی میخوای بگی من درم؟ با این میوه پارامشیا راحت میتونه هر جا که خواستی در باز کنی و بری و هیچ کس هم نفهمه، که خیلی به درد بخوره و به درد جاسوسی این چیزا میخوره. توی فایت هم خیلی به درد نخور نیست. این یکی از همشون بهتره به نظرم. اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی لایک و ساب فراموش نشه. بریم سراغ ادامه ویدیو. ولی هیچ کدوم از میوه‌هایی که گفتم در حد میوه‌های آرک هورکیک مزخرف نیستن. یعنی بیگ مام کل شینسکای با گرنلاین و گشته فقط میوه‌های مسخره داده بچه‌هاش بخورن. یعنی یه نفر تو دار دسته این زن نبود که میوه درست حسابی داشته باشه. از اون کاتگوری بگی که قوی ترینشون بود تا این مربا.
جدا از شخصیت مزخرف تاماگو، میوهش هم مزخرفه. چرا این نفر باید تخم مرغ باشه که بالای سرش فنجون باشه که هر وقت خواست چای بخوره؟ اصلا چرا وقتی تخم مرغش میشکنه تبدیل به یه جوجه تخم مرغ شکل میشه؟ و اینکه چرا باید جوجه دوباره بشکنه؟ مگه تازه از تخم در نیامده بود؟ این چه منطقی آخه؟ میوه تاماگو یه میوه زوان نایابه که احتمالا هیچ میوه دیگه شبیهش نباشه. اونم به خاطر اینه که هر دفعه بعد از شکستنش تکامل پیدا میکنه. با اینکه خیلی مسخره است ولی مبارزه باهاش خیلی دردسر داره، چون تقریبا یه موجود فناناپذیره. البته یه راهی برای از بین بردنش بود، وقتی که اون به شکل یه زرده تخم مرغ در حال تکامله کاملا بی‌دفاع میشد و میشد کشتش. خب میرسیم به آخرین میوه شیطانی. باید بگم که جایزه بی‌منطق ترین میوه شیطانی میرسه به اسموتی. اصلا حتی از اسمش هم معلومه چی کار است. چطوری ممکنه به ذهن یکی برسه که برم یه کاراکتر درست کنم که قدرتش آب میوه باشه؟ دقیقا همون لحظه که میخوای فکر کنه آقا کجای یه انیمه منطقی که حالا ما به آب میوهش گیر بدیم، که یه دفعه تو عروسی میبینیم که داره آب میوه زرافه‌ای که خندش عجیبه رو به مهمونا تعارف میکنه. الان واقعا میخوام بدونم مزه آب میوه یه زرافه عادی با یه زرافه که عجیب میخنده چه فرقی داره؟ میوهش نه تو مبارزات به درد میخوره نه جایی. نهایت کمکش اینه که مثلا توی آراباسکا گم شدی از عقرب چیز آب پرتقال بکشی. اما از حق نگذریم، خیلی خلاقیت میخواد که بتونی همچین چیزای مسخره یا تبدیل به قدرت یک کاراکتر بکنی، ولی هر چقدر خلاقانه باشه از مزخرف بودنشون کم نمیشه. مرسی که تا اینجای ویدیو من همراه بودید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.